وصل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحمد لله الذي خلقني ثم يهدين، والذي يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي أتمنى أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، بحق محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم أعني فيه على صيامه وقيامه، وجنبني فيه من هفواته وآثامه، وارزقني فيه ذكرك بدوامه، بتوفيقك يا هادي المضلين. آمين يا رب العالمین. نجف اشرفی پاک و مقدس سرزمینی کن حضرت مولا ابوالحسن امیر المؤمنین صلوات الله وسلامه علیه آستان مقدس جواری آمین تنگامی محضر آنوک سلام رزبد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امید دنتا گرجک سید صحت سلامت و کامیاب دکتوک انشاءالله. انتی عبادات کن، طاعات کن، قرآن خانی کن، فقه روزا کن. خدای منانی درگاهیانو به احسن وجه قبول سونس دکتور انشاءالله. رنجان جغ دعای مختصر شرح و ترجمه انتی محضرانو بیان باچه نیوت بین. دیرین ردون رسی دعا پو ینتی محضرانو تلاوت باسو، ینتی محضرانو تلاوت به توفیق شرف حاصل سو. معصوم علیه افضل الصلاة والسلام خدای منان درگاهی آنو کلف پالن دعا بت. اللهم اعنی فیه علی صیامه و قیامه. پروردگارا یرز توفیق شزده بوس، یرز رزق شزده بوس نچا دی ماه مبارک رمضان آنو نیمه روزا دکسه چند لنس قیام بسه، یری درگاهی سجدگاهی کدکسه یا الله زر عبادت بسه، فقه بسه، قرآن زر ویود بی توفیق مرحمت بس. و جنبنی فیه من هفواته و آثامه. خدایا دی مبارک لزیانوک هفوات درچین انسان لغزش کنه، انسان حقی لمیکنه گلتنا حقی طرف لچایوت باو، انسان گمراهی نه گندگی نه گناح و عصیانی طرف لچایوت باو. دی چیزات کلشتیانا دی ماه مبارکی دی خوبصورت علم یود پی رأفت و رحمت و کرامت جاتا میرزنا چشتون سجو. وارزقنی فیه ذکرک بدوامه. خدایا دی ماه مبارک دی جاق کنه دی جاقونی همیشه یری ایتو دوام، همیشه هر لمحه یری ایتو یانو، یری ذکر یانو، یری یاد یانو دو پیود پینا جا توفیق مرحمت بوس. یری بتوفیقک یری توفیقی ذریعک یا هادی المضلین. لمستر کنی گمراه کنی هدایت بکن پویرانی یا ارحم الراحمین. انچانو دیجاق پانو معصوم علیه الصلاة والسلام خداوند متعالی کنه مدد سره. اللهم اعنی فیه. خدایا یری مددی ضرورت دیود، یری کمکی ضرورت دیود، یری مدد بس منه دی رمضان جوانی آنونا روزا دو پیوت بی توفیق چچمه. دی رمضان تانس خدای درگاهی آنوک عبادت بسه، مناجات بسه. امیر المؤمنین مناجات کن، ابو حمزه شمالی کن، جوشن کبیر کن، دعای مجیر کن، دعای بها کن، جامع کبیرہ کن، زیارات کن، دعا کن، قرآن خانی کن. اگر نتا توفیق چنه یاری مدد یوت من توفیق چچمه. پس نز دیرین ایامونه یاری کنه تله که توفیق پای فردی اعمال کن، دیلس کن، دی عبادات کن، به فرض نه مدد بسی الله. اگر یارز مدد بس منه، اگر یارز شزدن عنایت بس منه، اگر یارز لایق شس منه به سحر کنی سنونیانو یا الله زر یاری ذات الادوال نگم با مناجات باید بی توفیق نه لیاقت کنیم سونس منه یاری مدد بس منه نده دعا نه مناجات به توفیق چچمن ما.
تم رمضان استخفمت با تم رمضان یونسا ما یونسا جنگ پتمت با صرف شاید نیمال چون زن مزا کندوگت لکن اجاون نتوخ تن لگید تنگت سهر وقتی کلانست تن سهر دنلا سهر گم نفیق دنلا عبادت نمناجات بس تن فیق باید بی توفیق چامد و دی وجه سکین که نتس خدا ایکن تل برگوشسین نتس رغبت پستن مرگوشسین نتس خدا درگاهی نگدی التجا برگوشسین که پروردگارا یری مناجاتی که ضرورت یدی الله دی تن فیق نگا ضرورت یدی الله دی عبادت و طاعات و قرآن خانی نگا ضرورت یدی الله قیامت جگہ یری مقابل اگر نہ فخر نہ افتخار نہ بلند سے دکچس ان دی عبادات نہ طاعات نہ عبادات یرا قیامت جگہ فخر و مباحات نہ پروردگار دنیا تی مختصر وقت پہ کا نہ یری عبادت و ذکر یعنی دکس پنجر تنچک علم فرض خدایا نہ تستل من عنایت چچس تم نتم غفلتي عن قلب تم نتم معصيتي عن قلب تم نتم رمضان يوم سما يوم استغفت عمد امام معصوم عليه افضل الصلاة والسلام في قبض مولد رمضان اك مهنة خدا زيارة وقت تمد اك مهنة توبة بفرس اك مهنة يا الله زر بفرس اك مهنة مناجات زر بفرس يرز دي وقت فقط وحضر تنسي غفلتي عن قلب دقنا نان ايران توز غاتا نخسارتي عن سوى يوم جمن میرین جنو بس دی وقت کو غنیمت شد دی وقت یا عبادت بارگوشا چی پتا عرفت پناتان لوس پتا ملوس پت چی پتا ایامون که ده ایامون یا خدا از دعا قبول بتن ده پناتان مهلت توبت می توبت دی رمضان وقت کو غنیمت شد دی وقت پناتان قیمت و قدر شد خدای درگاهی ایام مرگوشا سیم راغبت پناتستان مرگوشا سیم وجنبني فيه هفواته وعصاه يرام میران میاد پی يرام میثات بیاد پی لغزش و گمراهی کنیشی جان خدایا نشروم سجو یا ارحم الراحمین گناه و معصیت الزام نعمت لكن یعنی مغفرت نکرامت نگری محبت دستار خان تین سیود بیاد پی لزیان از گناه بنا دلزیان لغزش کدومنا دلزیان گمراهی هم دومنا دلزیان نکرام معصیت دنا دلزیان میک پو قسم جگہ چنا دلزیان لغ پیزاری قسم گناه و معصیت بنا دلزیان مسکین پن قسم مسم بیاد پی ذات کن سمنا دلزیان اگر نز گناه و معصیت و اسیان هم دومنا نه بسن خسارت نه گاتا نه بدبخ انسان هم سوی جاست من بس دلزیان الانسان از کلی رفتار و کردار و دوز و لغزیان و تدبر و تعمق و تفکر باروش است ولد ورزقنی فیه ذکرک خدایا همیشه ایتو لس بیود بی توفیق شده باز خدایا نه یری کنه غافل مچچو پروردگارا یری کنه غافل مچچو تام نتن خداوند متعالی درگاهی آنگاه غافل شد میریم چنون خدا جدت بولیک سختی چنا خدا جدت بولیک مشکلات چنا خدا جدت انسان بیمار چنا هزار دکتر شد ارشد در شد آخر الامر گرم مفن من ایام لخص خدا حضرت ندیلشون پریشانیون گرفتاریون امیشیتیا شد دمیشیتیا شد دافسر بشیتیا شد افسر بشیتیا شد گرم ندیلاز مریک پنا آخر پایون سے کہتے دعا کومل دے دعا توسل دے دیا اللہ حضرت خدا ای درگاه کو متا آخر یا منیت امید خدا ای کنا همیشه متا غافل شد لاشک چیزی ذریعه کلدن ندمیو نتس چیز کفر شرک نتی زبان کدیون جاری چتمت نتس زرت جناب یرمت پنا یره دست خدمه بس پنا یره مبد مبس پنا مدد مبس پنا نگی دلس پو کبھی ملتن مجو خدا نتا آسانی کر جت نیرن چرون جبال لبنان ریان و عابد چیگو چیلو ده عابد پولا همیشه خدا زرندوک پنا خداش کوئی نغزن پنا تو زر نرگوزن فرس تکیر ره همیشه کوئی سجاده یا عبادت کتونت پلو جخشک متواتانا نغزن گزایت پیتا کیو متون توزاری ٹیمے کا ملب ارگونزان ٹیمے کا ملب دری کنا عبادت بے جگہ کنا دے عابد کو خدا حاضر کن پو بابسیوس امتحان ہمیشہ خدا دلنچین نانے یری کنا لمحہ لینے نیوت ناتے سنبتوں تصور بس دے ایگزام نیا ناتے سرفراز چنو گیا آچھا میں نکسر دے عابد پہ کنا امتحان فرس خدا تیم سمی روٹی من بس دے عابد کو دری گوئے کنا بابس لبنان یولچیانو یونس
کافر چیستاوی کسون یا امت بین کافر و میاد بین کافر چیستاوی کسون خدای دشمن چیستاوی کسون خدای وحدانیت دیگه قبول مت پیش خشیز بی کسون زگوردوس نالتوسر یرنگا تکیتون ده کافر پس تکیسوم تانسه ده میا خونس زگوی که کیکتون میاد بین وقتی زگوی کستاوی باهر لاله من دکیو بس پشروسون دی آبد پوجیکس تکی کیو لاتانس کیو تبزابوس ایچیک پوتانس سومرسی که آخری تکی اونتا ما مجبور سون استروژیک سیکانا وقتی آخری تکی تا من عابد پس کیو خطاب پس زرد لکی کرن کل مکلا یران حیا متا یران شرم متا تکی نیس پوتان سوم پو آخری چیچیک پر نراجع تو پا نالتوخ سن دی کافرز بوی کایون سید یرز نیگا دی تکیو گاما کر یران حیا متا کل متا زرد کیو خطاب پس زرد خدای منان از دنیا درس تام میفرست دیکیو که زبان متام دیکیو که سپراتام منگن متام خداست انتقه الله دیکیو زبان تاست دیکیو قدرت تاست قیامت جا حیوان کچی زرچین حیوان کچی بیان قدرت تاچین حدیث پیغمبری کنا یوم القیامه ینطق الله الخنزیر قیامت جا خنزیر لخداست نطق نسپراتام مقابلیت تنگلو فيقول الخنزير خنزير سور نجس خداء درگاه حضرت الحمد لله الذي جعلني خنزيرا ولم يجعلني تارك الصلاة خدا يري درگاه لاک لاک حمد و ثنا بتناس کہ نہ يرس خنزير تو نجس حيوان تي خلق بسن لكن يرس نہ فيق ترك بكن فيق سستي بكن فيق نستل لا ابالي بكن دميو تو قرار بكن دیکھیو ہم خدا اس قدرت تنگت دیکھیو ہم خدا اس پرازر بیت طاقت تنگت دیکھیو اس وقت دیوس کھل بمت حیا بامت ازل بنا کیوس خطاب بلو من هو الذي لا يستحي انا ام ان خدا اکن میکرل کن پو یران ننگین لعابد سبتوان نا 10 سالین 15 سالین دی کافر استغوی کا دوکسیوس Urdokçon tağna, çarpa yona, finse tağna, jağna, zan tağna, matağna, kafir istava vafadari basengas tamse dukseyot. Kozna rezerta, kozna koen zan potamana, koestava mafangmay. Yaran zat parvardigar ke ngana yaran mi khaliq inan de parvardigar pos tem sumizan maleva yaran de khaliq pona de arhamur rahimin istava fanse ذك پروردگار دشمن استوى کافر استوى كيوم حيانا كلمة كان يران انسان انسان دكيوز پس نتی زندگی اونیا سنبت امالا تام تدیتون لمحاد دو که نتا ذات پروردگاری کنا غافل چنو و ده غفلت پی وجہ سے که نتا مصیبت ہونا پریشانی ہونا بلائی ہونا گرفتاری ہونا و ده غفلت پی وجہ سے که نتس دیانو دعا بد ورزقنی فیه ذکر کدوامه یری ذکر پونه ایتو همیشه گنه یم بلوشو پروردگاری ایتو نتا رجت پنا نتا مصیبت گرفتاری بلائی کنتون بتوفيقك يا هادي المضلين يعني توفيق بمتى شامل حالتك الخدا يا پروردگارا دي رمضان الزو يا ارحم الراحمين لمحا سكن دي رمضان بك انفاسكم فيه تسبيح نومكم فيه عباده حس فين تسبو تسبيح تجسد دي رمضان الزانو يعني نيتان تسبو عبادتي چه عبادتي انسان كم از كم نيتان من غيبات وانگن مد نيتان من انسان کا تهمت لن مد نيتان من انسان حرام مال زامد نيتان من انسان نيت yang gunahoni kana kama skam insan zurelus pana di ramazan nit po koran ibadati waqti nit po ibadat in mana agar yeres quran chi zerna agar yeres fiqh chi bana agar yeres ya allah zerna agar yeres mu'min mu'minat allah sunya madad bana agar yeres khidmat khalq bana agar yeres parvardigar itaat bandagi bana tam tak sawab khuda shazde bachade پس خدا یا پروردگارا تن قیام با نیما حقیقی روزا دوپا نیمیک پو نیکاو نی زبان پو نیشناو نی گهمن نقپر نی سنین پو خاص الخاص روزا نتزست جمع و دی روزا دوپا یاد پی توفیق شده بوس خدا یا حفاظت نه گمراهی نه زلالت که نشتون سجو پروردگارا همیشه تن نین یری ایتو یری یاد تو همیشه نچسنین برقرار لسه یری کنه اچا کبی غافل ما ما شاء يا الله يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.